فلسطین کلید رمزآلود فرج است. چرا انقدر فلسطین اصلا مهمه؟ E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire, seppellire lassù in montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E seppellire lassù in montagna sotto l'ombra di un bel fiore. تو این همه کشورهای دنیا ریخته به هم، مثلا چه میدونم جای مختلف دنیا آشوبه، چرا 70 ساله ماجرای فلسطین حل نمیشه؟ مثلا تو بوسنی هرزگوین هم جنگ و درگیری شد، آخر مثلا تجزیه شد، سربا شدن یک کشور، بوسنیایی‌ها شدن یک کشور. این فلسطین چرا ماجراش اینجوریه؟ قتل و جنایت تو دنیا کم صورت نمیگیره، چرا انقدر حساسیت مثلا روی فلسطین وجود داره؟ رژیم صهیونیست اسرائیل تا الان مرزاشو اعلام نکرد. همین که مرزش اعلام نکردن یا هر جا دل عشق هم بکشم میگیرن. کشور بالای 15-20 میلیون جمعیت هم تو منطقه تحمل نمیکنه. ببین ترکیه روابط بسیار عمیق امنیتی با اسرائیل داره، اما برای ترکیه مسجل شد تو کودتای اخیر اسرائیل نقش داشته. ترکیه 80 میلیونی رو هم جمعیت تحمل نمیکنه. میگه هر کشور بالای 15-20 میلیون جمعیت برای من اسرائیل خطرناکه. یعنی در درجه اول درگیری اینها با ایرانی ها به هیچ وجه اسلامی نیست. با ایرانیت ما مشکل داره. من دلیل برای شما میارم. یعنی فکر نکنی بگید چون شما مسلمونید، نه به خدا، با ایرانی بودن ما مشکل دارن. صهیونیست ها اینا هنوز که هنوزه خودشون هم تعریف درستی از خودشون ندارن. وقتی کتب اینا رو میخونی، مقالات اینا رو میخونی، نمیفهمی بالاخره یهودیت دینه یا نژاده. این الان ما میگیم اسلام دینه، مسیحیت دینه، مشخص آقا بودیسم دینه، کاری نداریم مثلا خوبه بده یا هر چیزی دینه. آقا یه نفر میتونه بودایی بشه، میگم بله بیا بودایی شه. یه نفر میتونه مسلمان بشه، میگم بفهم. آقا میشه شیعه شد، بفرمایید. میشه سنی شد، بفرمایید. اما شما اگه بخواید برید یهودی بشید نمیتونید. کسی یهودی که مادرش یهودی باشه، یعنی از این طرف پس نژاده. بعد اگه نژاده، پس چرا انقدر شما ارض موعود و حرفای مبتنی بر تورات میزنید؟ شما میخواید مردم هم نژاد با هم مثلا یه سرزمینی داشته باشه. خب بلند میشدید میرفتید تو استرالیا، بلند میشدید میرفتید تو همون قاره آمریکا. تو آمریکا یکی از ایالت‌های آمریکا رو میگرفتید، 50 تا ایالت داره، یه دونه‌ش هم میدادن واسه شما. اونجای کشوری داره. میگن نه ما دینیم، تورات به ما گفته که باید بلند شیم بیایم اینجا. اما میخوام به شما بگم که اینا طبق عقایدشون میگن ما 3 مرحله باید کره زمین رو بگیریم. اینا من نمیگم، تو کتاباشونه. اول من البحر الی النهر، از دریا تا رودخونه. دریا یعنی مدیترانه، رودخونه یعنی رود اردن، یعنی همین فلسطین. الان میگه اول باید این منطقه رو بگیریم. بعدش من النهر الی النهر، از رودخونه تا رودخونه، از رود نیل تا فرات. پرچم رژیم صهیونیستی هم که شما نگاه کنید 2 تا خط آبی داره و وسطش سفیده، این 2 تا خط آبی مراد رود نیل و فرات، این تقریبا خاورمیانه رو. مرحله سوم میگه کل کره زمین رو باید بگیریم. اینا اومدن کجا رو تارگت انتخاب کردن هدف؟ از همون دریا تا رودخونه، یعنی از رود اردن، مرز اردن با فلسطین، تا دریای مدیترانه. فعلا اینجا رو شروع کردن که فکر میکردن مثلا 10 ساله اینجا رو جمع میکنن، نیل تا فرات هم سریع میگیرن. آره تو همینش موندن بدبختا. از نظر این صهیونیستا غیر یهودیان بهشون میگن جنتیل یا گویم. یعنی چی؟ یعنی حیوان 2 پا. یعنی حیواناتی هستن، میگه همه حیوانات که مثلا 4 پا نیستن، که بعضی از حیوانات 2 تا پا دارن. اینا شبیه انسان آفریده شدن اما انسان نیستن. این عین عباراتشون ها. اینا حرفایی که من نزدم، حرفایی که اسرائیل شاهاک زده، اندیشمند صهیونیستی که تو رکاب رژیم صهیونیستی با فلسطینیا می جنگید، آدم کشت، خودش قتل عام انجام داد،
بی‌شرفترین انسان‌هایی که تاریخ به خودش دید این صهیونیست‌ها. اولا جز خودشون که هیچ کس آدم نمیدونن. یه چیزی دارن میگن مثلا chosen people، قوم برگزیده. میگن خدا فقط ما رو آدم آفریده، بقیه حیوانایی هم که شبیه آدم آفریده شدن. من رفتم کتابای اینا رو میخوندم، کابالای اینا نوشته تنها فرزندان آدم و حوا ماییم. آنها حیوان‌هایی که شبیه انسان آفریده شدن، اینها حاصل ازدواج آدم با یک جنیه. میگه آدم با یک جن ازدواج کرد. ببینید تمام بانک‌های دنیا دست ایناست، سرمایه‌های دنیا دست ایناست، رسانه‌های دنیا دست ایناست. خودشون خانواده‌شون سالم نگه می‌دارن. پدر تمام خانواده‌ها رو تو دنیا درآوردن. عمده سایت‌های پورن و ضد اخلاقی و ضد فرهنگی توسط اینا داره اداره میشه. اولین سکانس های جنسی رو برید تحقیق بکنید تو کشورهای مختلف، ببینید اولین کسی که قوب شکنی کرد اومد شروع کرد فیلم بازی کردن، اون زنی که اومد فیلم بازی کرد بدون شک شما میبینید اکثریت اینا یهودی بودن. اینها به لحاظ جمعیت خوبه بدونید در کل دنیا 15 میلیون بیشتر نیستن. کل کره زمین یهودیاش 15 میلیون. یه تعدادی از اینا که صهیونیست نیستن، ما باشون کاری نداریم، مخلصشون هم هستیم، اما تعداد کمیشونن که صهیونیست نیستن. اکثریتشون صهیونیستن، ارادت دارن به رژیم صهیونیستی. الان ما فرقه هایی از یهود داریم مثل ناتوری کارتا، مثل ساتمار، مثل لاویتاخور. اینا یهودیاین که بیزارن از اسرائیل. میگن اصلا رژیم صهیونیستی نباید شکل میگرفته، چون تو تورات آمده تا قبل از ظهور منجی ما حق نداریم پامونو بذاریم تو فلسطین. خب خدا تو تورات گفت نیل تا فرات رو به فرزندان اسماعیل میدم. یه سوال، الان از نیل فلسطین تا فرات عراق دست کیاست؟ مثل مسلماناست. والا داده خودی به حرفش عمل کرده، در عمل اتفاق افتادیم پیشگویی و ما به سلطه کثیف این صهیونیست‌ها بر دنیا پایان خواهیم و انشالله ظهور امام زمان رقم بخوره. یه صحبتی رهبری داره خیلی عجیب غریبه، بهش هم پرداخته نشده. ایشون میگه فلسطین کلید رمزآلود فرج است. با فلسطین تو آخر الزمان حق و باطل از هم تشخیص بدید.